میخواستم یه سری اخباری از هفته گذشته رو به حضورتون اطلاع بدم. ابراهیم فیروزی، زندانی سیاسی سابق و نوکیش مسیحی که پیش از 8 سال از عمر خود را در زندان و تبعید گذران، روز چهارشنبه دوم اسفند ماه بر اثر آنچه سکته قلبی عنوان شد، در سن 37 سالگی در شهرستان رباط کریم درگذشت. کیوان زندی، شهروند 29 ساله اهل سنندج، پس از 14 ماه بازداشت، روز سه‌شنبه سوم اسفند ماه 1402 با قرار وثیقه به صورت موقت و تا زمان پایان مراحل دادرسی از زندان مرکزی سنندج آزاد شد. سمیه سایش، روزنامه نگار، با شکایت یکی از ارگانهای دولتی به دادسرا احضار شد. زهرا صفایی، محمد مسعود معینی و کامران رضایی فر در دادگاه تجدید نظر استان تهران مجموعاً به 12 سال حبس محکوم شدند. حسین حسین پور، شهروند اهل مهاباد و یکی از آسیب دیدگان اعتراضات سراسری 1401، به 1 سال حبس محکوم شد. محکومیت آقای حسین در پی تسلیم به رأی دادگاه به 11 ماه حبس کاهش پیدا کرد. فاضل ملکی به همراه 2 کولبر دیگر در پی تیراندازی و ضرب و شتم نیروهای مسلح در مناطق مرزی نوسود زخمی شدند. روز سه شنبه اول اسفند ماه 1402 یک کولبر به نام رحمان رحمانی زاده در مناطق مرزی نوسود توسط نیروهای نظامی مورد ضرب و شتم قرار گرفت. ایمان رشیدی، شهروند بهایی ساکن یزد، علی‌رغم گذشت بیش از 4 ماه از زمان دستگیری، همچنان به صورت بلا تکلیف در زندان یزد به سر می‌برد. نرگس منصوری، فعال سیاسی و از امضا کنندگان بیانیه 14، توسط دادگاه انقلاب تهران به 3 سال حبس تعزیری محکوم شد. حمیده زارعی، یکی از بازداشت شدگان اعتراضات سراسری سال 1401، پس از پایان دوران حبس خود از زندان کجویی کرج آزاد و جهت اجرای حکم 2 سال تبعید به شهرستان رشت اعزام شد. حمیده زارعی در 8 خرداد ماه سال جاری توسط نیروهای امنیتی در منزل خود بازداشت و به زندان کجویی منتقل شده بود. کاوه امیری، زندانی سیاسی، به مرخصی 6 روزه اعزام شد. او در حال سپری نمودن محکومیت 6 ماه حبس خود در زندان اوین است. مسئولان زندان اوین از اعزام رضا اقدسی، شاعر و فعال کارگری زندانی، به پزشکی قانونی برای صدور حکم عدم تحمل حبس ممانعت کردند. با سپاس از همراهی شما.